من دوست پسر دارم یا ندارم. های سلام، چطوری؟ خوبی؟ من اومدم با یه ویدیوی جدید. واقعا تا حالا این کارو نکردم تو یوتیوبم، اما امروز خواهم بکنم. اگه جام بده ببخشید، همینم یعنی اتاقم بهتون نشون بدم اینجوری، این که دست در نکنه که انقدر بخاطر ما سختی میکشید. anyway، خوش اومدیم به چنل یوتیوب من. بریم زیاد نشیم. and I love you guys. and امروز میخواییم مکبنگ کنیم. فکر میکنم همینه. ببینم اسمش چیه. خب ویدیو امروز مکبنگه. مکبنگ کلمه یه کره‌ایه، مثل که همین الان سرچ کردم. اینه که من غذا میخورم، همراهش هم به سوالاتون جواب میدم، حرف میزنم و اینا و همین. و من معمولا غذا میخورم تنها، میرم مکبنگ بقیه هم مثلا شاندانسون من واقعا تو تلفظ کردم بدم، اونو نگاه میکنم. حالا شما میتونید مال من نگاه کنین. اگه غذا نخوردین برین وایسین استوب کنین، اینو برین غذاتون رو بیارین، با هم بخوریم حرف بزنیم. من امروز KFC سفارش دادم. یه خیلی گشنمه، داشتم ویدیوی قبلی رو ادیت میکردم و اصلا غذا نخوردم که اینو بگیرم. خب من یه پپسی زیرو گرفتم، حتی پپسی مکس میشه، کوکاکولا زیرو، پپسی مکس. Oh no, oh my god. It's okay. Okay. خب اصلا نمیدونم چیا گرفتم. بزنیم ببینم. این نیاز به این ندارم، بردم شاید نیاز شه. بری به این غذامون ببینیم. اوکی، یه دونه برگر دارم and I have some fries. من دوباره به اون نیاز دارم. میدم تو این، من خوشم نمیه بریزم تو جعبه. سمتش نوشابه بازی صفحه. تدا، هی گوشم. اوکی، دارم آن این ریگی KFCو با اسمش هست فینگر پاپکورن چیکن، یه همچین چیزی اگه هم دارم. سوس هم سوس دارم، یه دونه هست too hot for you، سوس تنده. یکی دیگه هم سوس سیره. اینم از خوشگل‌ترین چیکن برگر جهان نیست، باید الان این فوکس کرده. نه میذارم اینجا. خب نه، این به سوالاتون جواب بدیم. من یه امروز یه باکس گذاشتم تو اینستام، بهتون گفتن سوال بپرسید. بیشترتون سوالاتون راجع به مهاجرت بود. همه این که بهتون بگم بچا اگه میشه من سوال مهاجرت رو یه روز دیگه بذاریم، مثلا این واسه تون کوئسچن باکس بذارم، سوال مهاجرت رو کمتر بپرسین که من اونو واسه یه ویدیوی دیگه درست کنم. و کلا مگس اومده تو اتاقم. هاو در پنجره همه بسته. خب بریم به سوالاتون جواب بدیم. من حالا به سوالای چیم جواب میدم یکم، مهاجرت، اما آخرش. اولی گفتم راجب سوالی که دوستان حرف بزنم با راجب اگه سوالی دارین. اولی گفت استایل. خب چی بگم راجب استایل؟ بذارم برم تاهم کنم اینو. خب راجب استایل گود، نمیدونم چی میخوام، ولی حالا من اونجا ببینم که چجوری سعی میکنم برای خودم یه استایل داشته باشم. البته که من برای خودم استایل ندارم، خیلی دوست دارم. بعدم نمیاد یه استایل ثابت داشته باشم، مثلا من همیشه اینجوری لباس میپوشم، یکی این لباسو میونه میگه ار این از اون لباساست که رها میپوشه، میگم تو دستتون همو نمیشه. من یه بار دلم میخواد کلاسی لباس بپوشم، یه بار دلم میخواد غیر کلاسی لباس بپوشم، اینا چیزای مختلف. اما حالا چجوری لباسامو انتخاب میکنم که خوشگل بپوشم اینا؟ خب میرم این پینترست رفیق همه چیتونه. هر وقت فکر کردین ایده ندارین، نمیدونین چی بگیرین، ما اینا بریم پینترست. بریم پینترست مثلا سرچ کنیم. من گوشیم زنگ خورد و جواب میدادم، الان نمیدونم داشتم چی میگفتم.
کنم داشتم راجع به استایل حرف میزدم. خب استایل، من میخوام لباسم رو انتخاب کنم یا مثلا اصلا هر لباسی. من قبلنا اینطوری میرفتم خرید که میرفتم، خب میرفتم توی زارا یا هر جای دیگه توی ایران تو بوتیک، میدونم چی دوست دارم میخریدم. اما الان عوض کردم، الان برای خودم توی پینترست یه فیدی درست کردم. مثلا بعد میگم خب من میخوام این استایل داشته باشم، مثلا از این لباس هیلی بیبر خوشم اومد، از این لباس کندل خوشم اومد، پس من الان چی نیاز دارم؟ مثلا خب این پنتسش نمیدونم، جینشو دارم، تاپشو دارم، کتشو ندارم، پس من نیاز به یه کت دارم، پس من میرم کتت چند پس گفتم هرم کت رو میخرم به جای اینکه هبرم چیزایی که نیاز ندارم بخرم. سعی میکنم چیزایی که نیاز دارم رو بخرم. من نگاه میکنم مثلا از 5 روز قبلش تو پینترست و اینستا و اینا نگاه میکنم که بدونم چی بخرم، به جای اینکه مثلا هر چیزی که رفتم دیدم اون لحظه فکر کردم خوبه بخرم. چون میخوام در اون لحظه که میخری بعدن دیگه نپوشیش. بیاین اینو امتحان کنیم. بد نیست. خب یکی این کار میکنم، یک کار دیگه که میکنم، میرم وقتی که سیل دارن زارا اینا مثلا آف گذاشتم خرید میکنم. یه وقتی که مثلا سیل هست میرم یه چیز مثلا این تاومه تو سیل خریدم، این کارم میکنم. داری بیشتر سعی میکنم چیزایی که نیاز دارم بخرم چند وقته تا همینجوری هرچی خوشم آمد بخرم بعد دیگه نپوشمش. این کار بهتره. یکی دیگه گفت که از میکاپ فیلم بگیر. سعی میکنم دفعه بگیرم. همین اگه خوشت اومد از میکاپ هم فیلم بگیر. داشتن بویفرند یا نداشتن؟ خب بیر رجب رابطه حرف بزنیم. اما اینکه از خودم شروع میکنم. من الان من دوست پسر دارم یا ندارم؟ من دوست پسر. خب بیرین اول راجع به این حرف داریم که خوبه دوست پسر داشته باشیم یا نه، یاره باید چیکار کنیم، اگه نه باید چیکار کنیم، به هم دادیم چیکار کنیم. دوست پسر داشتن خوبه یا نه؟ خوبه. دوست پسر داشتن بد نیستش. فقط اول اینکه من به شخصه نمیگردم دنبال دوست پسر. نه اگه سینگل باشم نمیگم وای من مثلا 2 سال سینگلم، من نیاز دارم الان تو رابطه باشم. اینم نه، اگه سینگلم سعی میکنم رو خودم کار کنم، یوتیوبم رو کار کنم، حالا هر چیزی به زندگیم برسم، همونطوری خوشحال باشم که وقتی رابطه داری خوشحال باشی، دغدغات کمتره واقعا. تا کریسپی نیست. سعی میکنم که زندگی بکنم، اگه هدیه خوشم اومد و اونم از من خوشش اومد، خب با هم دوست میشیم. یا یعنی وای میستم که اتفاق بیفته، نمیگردم سن دنبال دوست پسر. این منم کلا اینطوریم. و وقتی وارد رابطه میشیم، من خودم این اشتباه کردم، سعی کنین کل زندگیتون نشه پارتنرتون. یعنی اینطوری نباشه که تو انقدر وابسته بشی به طرف که اگه طرف از زندگیت بره بشه که وای حالا من چیکار کنم. اینطوری باشه که وقتی طرف از زندگیت میره جو باشه اوکی این آدم از زندگیم رفته، من زندگیمو میکنم، چون یه بخشی از زندگیم بود، کل زندگیم نبود که من جوشم وای چیکار کنم. مثلا تو نمیدونم 10 تا گوشواره داشته باشی یه دونهشو گم کنی، اینجوری نیست که بابا حالا چی کار کنم، من اگه گوشواره ندارم، اگه یه دونه داشته باشی فقط، خب اینطوری که حالا چی کار کنم. یه مثال ها واسه همین سعی کنین که زندگیتون خودتون باشین، خودتون پرایوریتیتون باشین، اولیه باشین، رابطتون هم داشته باشین. چیزایی هم که بعد اینطوری رابطه سالم تر هم هست، یعنی لازم نیست که 24 با هم باشین، خوبه که هر کدومتون با دوستای خودتون برین بیرون. من این اشتباه ها رو زیاد میکردم، من یاد گرفتم مهم اینه هر کدوم خودتون برین بیرون، حتی بعضی وقتا نیاز دارین هر روزون تنها باشین و همه اینا، از وجودش هم لذت ببرین، از وجود اون آدم کنارتون. سعی کن اگه مشکلی پیش میاد به جای اینکه لج کنی جوابش ندی، استوری بذاری، این بچه بازی ها، این متن بنویسی تو اینستا، به جای اینا کامیونیکیت کن، زنگ بزن بهش توضیح بده. من اصلا از بازی تو رابطه خوشم نمیاد، زندگیه اینا، بچه بازی نیست که. حالا وقتی رفتیم تو رابطه چی کار کنیم؟ خب چون پارتنر داشتن یه چیز قشنگیه، چیز بدی نیست، مخصوصا به سنم هست. اما اگه فکر میکنیم که زندگیتون هم خیلی شلوغه، جا نداریم واسه یکی، خب اگه اینطور فکر میکنین نداشته باشه. اگه فکر میکنین با همه کارا میتونین، نه پارتنر داشتن خوبه، بهتون آرامش میده، پارتنر داشته باشین.
نه واقعا سعی کنین که وابسته نشین به طرف. و وقتی به هم زدین چیکار کنیم؟ یعنی وقتی به هم زدین رابطه تموم شدن کلاً یه چیز سختیه. به هم زدن واقعا سخته، چون تو اسم میکنی، میگن که رابطه از دست دادن مثل مردن یه چیزیه و مردن یه چیزی همیشه، از بین رفتن یه چیزی همیشه سخته. خب مثلا رابطه از دست دادن سخته، یه بالا پایینایی داره که همتون تجربه میکنین. هی به هم میزنین، دوباره زنگ میزنین، چه روز با هم حرف میزنین، دوباره میبینین که نمیشه و اینا، هی دعوا نکنین. اما به نظر من به خودتون اجازه بدین، به خودتون اجازه بدین که چند روز ناراحت باشین، مثلا بگین من خب این سه روز رو میذارم واسه ناراحتی، بعدش سعی کنین که دوباره به زندگیتون برگردین. ولی بدونین که یه مسیر سختیه، شما باید به ذهنتون، به دلتون اجازه بدین که ناراحت باشه، چون باید باشه. اگه شما سعی کنین جلوش رو بگیریم به هیچ جا نمیرین. فکر کنین که ذهنتون یه قایقیه با بادبان، بعد باد افکارتونه. اگه شما میخواین از افکارتون بگذرین، از یه دریا بگذرین و برین اون سمت، اگه سعی کنین خلاف باد برین اصلا نمیشه، طوفان بیشتر غرق میشین. مثلا سعی کن همجهت با باد برین، به ذهنت این اجازه رو بده که ناراحت باشه. ما کم کم هر وقت آدم اومد تو ذهنت، اکسل اومد تو ذهنت، به لبخندی بزن و بگو که اینم یه چپتر بود، یه پس بود از زندگی، ببندش. سعی کن که تکس ندی بهش، سعی کن که نری سمتش، اگه میدونی که تموم شده. واقعا هر دوتون اینو میخواد. یاد چه به اطرافیانت نابسته ای، در دوستت و خانوادت و اینا. خب من کنم هر آدمی تو دوره های زندگیش حسای متفاوتی داره. یعنی یه دوره میشه تو به یه آدم خیلی وابسته میشه، به یه دوره میشه که نمستقلی. من خب تکنیک، من گفتم توش بیکن ندارم، چون توش بیکنه، هرچند بیکن خوشمزه است، من گفتم ندارم. انروی داشتم میگفتم من قبل اینکه بیام خارج نمیدونستم که چقدر مامان بابام وابستم، ولی وقتی اومدم دیدم که من وابستگی بهشون زیاد بوده و اذیت شدم. اما کم کم تونستم مستقل بشم و دلم براشون تنگ میشه خیلی. اما میدونم که خب من با زندگی خودم برم، میدونین؟ به دوستانم وابسته نیستم، هم پیششون بودن رو دوست دارم، دوست دارم باهاشون برم بیرون بچرخم اینا، اما بعضی وقتا هم دوست دارم تنها باشم، دوست دارم بشینم، حتی اگه ناراحتم دوست دارم بشینم و ناراحت باشم. یخ شده غذام بدون بوده. از رومگردی فیلم بگیر لطفا. راجع به مربی ورزش طرف بزن. میبینم دختره خوششون اومده، دوست دختر داره، خوشحال نشین. خب مربی ورزش من استاشه لابیو. اوشید من پولشو بدم. من سه هفته باش کلاس گرفتم، راضی بودم. خیلی تمریناش سخته، اگه تو رومین میتونین باش بگیرین، دایرکت بهش بدین جوابتونو میده. انگلیسی هم بلده. ببینین این باید کریسپی از اف باشه، اما این پیاز گنده. خب نشان میگفتم مربی برزشمه، حالا من ازش راضیم. اما اگه دنبال چیز دیگه این، شما ها دوست دختر داره، شیطون نباشین دیگه، طرف دوست دختر داره. اگه فهمیدم سینگل شد بهتون خبر میدم، بریدین تو دیرکتش بگن I love you. تو اینکه آیا دماغ تو عمل کردی یا نه؟ آیا چطوری بود؟ بذاریم بکشم تعریف کنم. من دماغم عمل کردم، of course، مشخصه. ببینید خب من دماغمو دو سال پیش عمل کردم، یعنی یه سال اومده بودم ایتالیا، در تابستونش خواستم عمل کنم، با دکتر محبی عمل کردم، خیلی هم راضیم. ولی قضیه اینطوری بود که من زنگ زدم به دکتر محبی مثلا از 6 ماه قبلش، بهش گفتم من میخوام بیام عمل کنم، بعد گفتش نمیدونم نوبتت میفته فلان روز. گفتم من از خارج میخوام بیام و نمیتونم هر دفعه مثلا شما با هم بیه. دو سال بعد داده بود نوبت به هم نوبت بدین بیام و اینا. من فقط این تابستون میام، فقط دروغ گفتم اون تابستون نمیرفتم، فقط چرا مگس اومده تو. بعد دکتر گفت باشه، تو زمانی که اومدی به من خبر بده، اگه ما تو یه روز کنسلی داشتیم مثلا پس فردا اینا کنسل شدش، بهت میگیم تا مثلا 3 روز دیگه بیا، همچین کسی کنسل کرده. من گفتم اوکی دیگه. من عکس و اینا هم گرفتم دادم بهش. نه آره، عکس اینا هم گرفتم و رفتم. من شمالی هم، من مازندرانی هم، حتی مازندران شهر خودم و تهرانه دیگه محبی. بعد یه روز از خواب پا شدم، ساعت 9 پا شدم و مامان بابام بودم، خونمون داشتیم خام عسل میخوردیم صبحونه، و یهو تلفن هم زنگ خورد. جواب دادم الو، بله کیه، شما کیین، من کیم؟ گفت که من منشی دکتر محبی هم،
ساعت 5 مثلا 9 صبح تو ساعت 5 دیگه خالی شد بیا عمل کن. من صبحونه خوردم. گفت اوکی اشکالی نداره صبحونه خوردی و اینا. It's fine. بیا آخرین نفر عملت میکنیم که غذا حذف شه. و من پا شدم سریع وسیله جمع که با مامانم اینا رفتیم اونجا. بعدش کارهای قبل عمل رو کردم که یادم نمیاد چیه. فکر کنم صبحونه خورده بودم. بعد ناشته باشی. و من خیلی استرس داشتم که بیهوشی که میزنن بیدار میشن حالت تعبا داشته باشتم. بعد اونجا منشی هم به همه گفت که این صابونه خام عسل خورده. همه میدونستن. من رفتم تو اتاق عمل، دکتر مربی اومد بالا سرم گفت خب تو اونی که خام عسل خورده. Like damn it. چرا همه میدونه؟ بعد آره منم. بعد هم میده شما حرف بزن گفت میخواید دماغتو چطور میدونست دماغمو چطور میخوام عمل کنم. اما قبلش سوال میکرد که استرس نداشته باشم. گفتم طبیعی میخوام. دکترم اینجا موا نکرد. از اون شنی گاستم تنفر حقا اینجا موا کرد. آره دیگه ریا من عمل کردم. بعد بیدار شدم دیدم که رو تختم. بعد مامانم گفت که تو خودت از اون تختی که از اتاق عمل آوردنه پا شدی خوابیدی رو تخت رفته درمونگاه. درمونگاه نیست که مطب خصوصی خود دکتره همونجاست. باورتون میشه؟ Can you believe it؟ بعدش هی بهم آب میدادن که برم دستشویی بیهوشی نزن بره بیرون. بعدش کارم بد نشد، نه بالا آوردم نه خون بالا آوردم نه هیچی. بعدش شبش رفتیم هتل و مامانم اینا. صبحش دکتر رفت تمپون که نداشتم. تمپون کشید و من رفتم شمال. رفتم خونه خودمون. فکر چهار تا با اون وضعیت تو ماشین رفتم و من نکبود شدم اونقدر. یه کوچولو اینجاهای صورتم برم کرد. همین هیچیم نشد. فقط سمت راستم نمیتونستم اولا نفس بکشم. که دکتر گفتش به خاطر نمیدونم چه به خاطر یه چیزایی که انگادم نمیدی اسپری بهم میداد میزدم بهتر میشدم. من حتی اول ترسیده بودم هم نکنه واقعا نمیتونم نفس بکشم این داره اینجوری میگه. بعد یه هفته رفتم دم دکتر گچمو درآوردن. بعد برام آره یه گچمو درآوردن و من شاید اینا رو کمش تو بگم آره ولی چسب زدن. بعد دکتر گفت که تو نیازم نداری هر روز مثلا 24 ساعته چسب بزنی. خب نیاز به 24 ساعته چسب زدن نداری. میتونی اصلا روزی 5-6 ساعت چسب نزنی. منم اصلا روز اول روزی 5-6 ساعت چسب نمیزدم. میخواستم بیرون اصلا چسب نمیزدم. درمی آوردم. چسب و believe it or not. بعد همه میگفتن وای تو دماغت ورم میکنه. مدلش میافته. میافته دماغ. سر تو خم نکن. من نقاشی هم میکشیدم. میگم دکترم به من گفته میتونم. بعد شما میگی نه. هیچیم هم نشد. دماغم خوبه خوبه. دو ماهانی مینا چست دادم. برش آمدم ایتالیا. تو هاپیما با دی اسپری میزدم که فشار عوض میشه. خون دماغ نکرم. خون دماغ هم نشدم. کلان خیلی عمل راحتی بود. It was so good. من نمیاد همین بستم. همین. من دارم سیر میشم. I'm so full. تو راجع مهاجرت تا جا مهاجرت ویدیو دیگه میذارم نگران نباشید. پس حالا مهاجرت رو جواب میدم. زبان خوندن و برنامه‌ریزی. خب زبان من چجوری زبان یاد گرفتم؟ من یادم از مثلا راهنمایی ها از راهنمایی میرفتم مؤسسه زبان. بله خب مثل همه. اما از همون که مؤسسه هم میرفتم من شروع کردم به دیدن فیلم های خارجی. یادم مثلا ومپایر دایری میدیدم. خیلی عاشق ومپایر دایری بودم. دیمن کراش بزرگم بود. خیلی دوستش داشتم. تو رویام باهاش ازدواج میکردم. I just love him. یکی از کراشام دیمن بود. یان سامر هالدر. یکی دیگه هم جیمز فرانکو بود. هر کس منو از اون موقع میشناسه میدونه. I was like in love with James Franco. من خواستم واسه لاکانو درست کنم. یادم رفت. It's okay. Yeah, I was in love with him. Like honestly, I was just like anyway, داشتم میگفتم. من خیلی سریال میدیدم. خیلی سوپرنچرال میدیدم. بعد شروع کردم مثلا سیتکام دیدن، فرندز دیدم، فریکس اند گیکس میدیدم. کلا خیلی همه چی میدیدم. هر سریالی که فکر کنی. بعد سریال خیلی کمک کرد که زبانم خوب شه. بعد از یه جایی به بعد دیگه شروع کردم یوتیوب دیدن. یوتیوب حتی بیشتر کمکم کرد چون یوتیوب زیرنویس فارسی نداشتش. و من مجبور بودم فقط انگلیسیش گوش بدم. من واقعا خیلی تیم تن رو دوست داشتم. آلیسیا وایلت رو دوست داشتم. دیگه کی بودش؟ شانتل جفری رو اونقدر دوست نداشتم ولی نگاه می‌کردم. جک پاول و اینا. ولی آلیسیا وایلت رو خیلی دوست داشتم. اینطوری زبانم خوب شد. زبان ایتالیایی من خوبه. خیلی خوب نیستش واقعا. مثل انگلیسیم نیست. در حد اینه که با مردمش حرف بزنم. حرف روزانه. تا نمیتونم بشینم
یه کلاس علمیشون رو گوش بدم یا مثلا یه بحث سیاسی جدی باشون بکنم، چون که اونا نخوندم اومدم اینجا یاد بگیرم. بعد کورسم ایتالیایی نیست، انگلیسیه. مثلا همه دوستای انگلیسیم هم انگلیسی حرف میزنن. اگه کورستون ایتالیایی باشه خب یاد میگیریم. بعدش یه وقتم خودم اونقدر نرفتم دوباره نخوندم نمیدونم، ولی میتونم حرف بزنم، میفهمم کنن حرفم، میتونم بزنم. بعد بیشتر تمرین کنم of course. اما نمیدونم چون نمیکنم. کلن زبان تبایش این فیلم ببینین، فیلم ببینین، سریال ببینین، بعد تو آینه با خودتون حرف بزنین. جدی میگم، من کار میکرم، من تو آینه با خودم انگلیسی حرف میزدم و اینکه سعی میکردم فکر که میکنم به انگلیسی فکر کنم. مثلا میخواستم بگم الان باید برم اینجا، بگم I have to go there. و همینطوری باست همینه که مثلا در حرفم انگلیسی حرف میزدم، چون برای 4 سال سعی میکردم به انگلیسی فکر کنم که زبانم خوب شه از اول مثلا ابتدایی راهنمایی اینا. بعد این میمونه توت، واقعا میگم. اینم از این. بعد برنامه‌ریزی چجوری میکنم؟ خب من قبلا ساعتی برنامه‌ریزی میکردم، یعنی میگفتم که من از این ساعت تا این ساعت باید این کار کنم، از این ساعت تا این ساعت این کار کنم، از این ساعت تا این کار. اما الان کارهایی که تو هفته بکنم و اول می‌نویسم، میتونین از برنامه‌هایی هم استفاده کنیم مثل ترلو اینا. اول می‌نویسم که تو این هفته من باید این کارها رو بکنم. بعد حالا میام منطقی نگاه میکنم اینم تو هر روز چند تا از کارا رو میشه کرد و می‌نویسم تو این روز من باید این کارا رو بکنم. حالا مهم نیست چه ساعتی. دوست دارم صبح زود میکنم، ساعت 3 شب میکنم، اینجوری فلکسیبل تره دیگه، انعطاف پذیری برنامه بیشتر، اگه اتفاقا پیش بیاد همه چیز به هم نمیریزه. این کار میکنم، بعد به کارم میرسم. نه همیشه برنامه‌ریزی نمیکنم، بهتره که همیشه بکنم. بقیه هم همه راجع به مهاجرت پرسیدین. آخرین گفت که اینکه عاشقتم و خیلی خوشگلی. منم همینطور. منم عاشق شما. همین دیگه، نمیدونم چند دقیقه میشه ویدیوش. ولی من سیر شدم دیگه، نمیتونم بیشتر از این بخورم. خیلی وقت سیرم. و مرسی که ویدیومو دیدین. اگه اینم دوست داشتین لایک کنین، سابسکرایب کنین، کامنت بذارین. دوستتون دارم. من اینکه همین. خدافظ. تا ویدیو بعدی. یه نظری داریم منو پایین بگین دوست دارم راجعه چی حرف بزنم و چه ویدیویی بگیرم. یادم رفت کلیک بیت بگیرم. نه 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 که بگیرم.